پات به ماهیا میخوره تبدیل به گل میشن. بالونا رو لمس میکنی رنگشون عوض میشه. لای گلا راه میری خودشونو کنار میکشن و راهو برات باز میکنن. روی آینه راه میری مردم کوچیک دیده میشن و تو بزرگ. تو شلوغیای پر جمعیت ترین شهر دنیا یه جاییه که هر اتاقش یه تجربه خاص و عجیب رو بهت میده. تیم لب پلنتس توکیو یه موزه نیست، یه دنیای زنده است. یه اثر هنری دیجیتاله که بدون تماشاچی معنا نداره. اینجا فقط نمیبینی، فقط راه نمیری. اینجا خودت بخشی از اثر هنری میشی، با قدمات، با نفسات، با نگاهت. و من میخوام قدم به قدم وارد این دنیا بشم و از تجربه های هر فضاش بگم. ورود به اینجا حس ورود به یه دنیای موازی رو داره. عصر و هوا روشنه. واردش میشم. اولین کاری که باید بکنم کفشامو در میارم. جورابام هم همینطور. یه جور آمادگیه، شبیه مراسم ورود به یه معبد. به خانوما توصیه میکنن که دامن نپوشن چون بعضی از فضاهاش کف آینه‌ای دارن. وسیله ها رو میذارم توی باکسایی که تعبیه شده و شروع میکنم. راهرو تاریکه. نور از کف میتابه و سایه ها با من میان. دیگه از صدای خیابون خبری نیست. اینجا صداها نرم شدن. نورا کم کم زیاد میشن و من وارد یه فضای عجیب میشم. یه شیب ملایم رو به بالا با آب زلالی که ازش پایین میاد. گرم، آروم، تمیز. هر قدمم یه شستشوه، نه فقط برای پاهام، برای فکرام. به انتهای مسیر که میرسم حوله بهم میدن. خوش میکنم و حالا آمادم برای غرق شدن توی دنیایی که نه سقف داره نه مرز. میرسم به اتاق سافت بلک هول، زمین ناپایدار و بدن آگاه. قدم میذارم توی فضای سیاه. کف زمین نرم، عمیق و بی‌ثباته. هر قدمم فرو میرم تو اجما. باید حفظ تعادل کنم. بدنم یاد میگیره که دیگه نمیتونه به حافظه عضلانیش تکیه کنه. همه چیز باید در لحظه باشه. فلسفه این فضا واضحه. وقتی زمین زیر پات ناپایداره فقط با حضور کامل میتونی ادامه بدی. این اتاق یه تمرین برای اینجا بودن. تکنولوژیش ساده است اما اجراش دقیق و مهندسی شده. حرکت بدن خودش میشه بخشی از تجربه. اتاق بعدی Infinite Crystal Universe. ستاره ها از درون تو میتابن. وارد یه جهان نوری میشم. چراغای بی نهایت که آویزونن، معلقن، مثل ستاره. آینه ها فضا رو بی نهایت میکنن. حرکت میکنم. سایم چند برابر میشه. انعکاسم میچرخه. یه زوج اون طرفن. مرد با دقت از زنش عکس میگیره. نورای رنگی، انعکاس، آرامش. من با آینه ها بازی میکنم. تصویر خودم، تصویر مردم، بازتاب لحظه ها. با اپ موبایل میتونم ستاره مجازی به فضا بفرستم. یه لمس کافیه. و کهکشانی که فقط مال منه خلق میشه. فلسفه اتاق واضحه. ما هم تماشاگر کهکشانیم، هم سازندش. اتاق بعدی کویپوند. وقتی پاها ماهی ها رو به گل تبدیل میکنن.
الان تو استخر ایستادم. آب تا زانو میاد. کویهای دیجیتال شنا میکنن. نورانی با الگوهای متحرک. هر بار که یکیشون با پای کسی برخورد میکنه به یک گل تبدیل میشه. یه زیبایی گذرا، لحظه‌ای بین بودن و نبودن. تکنولوژی این فضا با موتور رندرینگ آنی و الگوریتم‌های تعاملی خلق شده. فلسفه‌اش هر تماس میتونه زیبا باشه، حتی اگه لحظه‌ای باشه. اتاق بعدی، بالون روم. سکوت رنگا، ارتباط بدون کلمه. وارد اتاق بالونا میشم. همه جا پر از حجمای معلق و نورانیه که با لمس دست تغییر رنگ میدن. کنارم یه دختره. نوری از ذوق از چشاش میباره. داره دنبال کسی میگرده که ازش عکس بگیره. نگاهمون تلاقی میکنه. اسمش آمانداست. اسپانیاییه. مهماندار جتای خصوصیه. اونم مثل من محو شده توی نور، توی ماهی، توی گل. تصمیم میگیریم ادامه مسیر رو با هم بریم. یه تیم میشیم. هر کدوم از اون یکی عکس و فیلم میگیریم. فلسفه اتاق ارتباط بی کلام. تکنولوژیش ترکیب حسگرای فشار، نورای هوشمند و هماهنگی آنی. Rotating Light Sphere، کره‌ای از نور که ما رو میچرخونه. نور میچرخه، نه فقط تو اتاق، در درون من. تو فضای نیمه تاریک، من و آماندا وسط یه دایره نوریم که دورمون میگرده. صدا پخش میشه، فضا میلرزه، هر ثانیه‌اش یه قاب عکس میطلبه. داشتن یه عکاس اینجا یه امتیاز بزرگه. لحظه ها سریعن اما ثبت کردنی. تکنولوژی این اتاق مبتنی بر ویدیو مپینگ کروی و مهندسی نور 360 درجه است. فلسفه‌اش به یاد آوردن این که توی کهکشان ما فقط یه نقطه ایم، اما نقطه نورانی. موس گاردن، زمینی برای لمس و پاسخ. حالا توی فضای باز ایستادم. مجسمه هایی تخم مرغ شکل که توی باغ خزه قرار گرفتن. نور دارن، صدا دارن. اگه بهشون دست بزنی بهت پاسخ میدن. یه چیزی بین زندگی و مجسمه، یه گفتگوی خاموش. و جنگل تعاملی، جستجو برای حافظه های خاموش. یه باغ با هزاران ارکیده آویزون از سقف. راه میرم، گلا با حرکتم بالا میرن. نه با دکمه، نه با صدا، فقط با حضور. راه باز میشه. همینطور برای آماندا. قدم زدن تو این فضا شبیه راه رفتن توی رویاست. طبیعتی دیجیتال که به حضورت احترام میذاره. وقتی از در خروجی میزنم بیرون، هوا تاریک شده. نور سازه نورانی دم در میزنه توی چشم. اما نور توی چشمای من انگار هنوز از نور دنیاییه که دیدم. یه ذره از من توی اون فضا جا مونده. شاید انعکاسم، شاید ماهی که گل شد، شاید اون دوستی کوتاهی که بین من و آماندا شکل گرفت. تیم لب پلنت یه فضا نیست، یه بازتابه. تو رو میگیره، از درون عبور میده و برمیگردونه. همون آدمی، ولی با چشمی تازه تر. یادتون باشه تو کانال یوتیوب من سابسکرایب بکنین تا بازم با هم به دنیاهای خاص دیگه سر بزنیم و هم سفر بشیم.